درود بر شما دوستان گرامی، آراد هستم از English for Persians. امروز این ویدیو رو به درخواست سهیل جان درست میکنم که گفته بودن من تو تلفظ TH مشکل دارم. TH این حرف تلفظش مدار برای ما دشوار هست. حالا به دو شکلم صدا رو دو شکل صدا داره. میخوایم در رابطه با این صحبت کنیم چجوری تلفظمون رو روی این موضوع درست کنیم. سهیل جان، این مشکلش تنها شما نیست، خیلی از شاگردای من، خیلی از دوستانی که باشون کلاس دارم، باشون کار میکنم، این مشکل رو داشتن و شما تنها نیستید. به هر حال این ویدیو برای تمام کسانی هستش که میخوان اون تلفظ تیهچشون رو درست کنن. انگلیسی یکی از اون چند زبان هست که این صدا رو در خودش داره. بسیاری از زبان‌ها اینو ندارن و نه تنها ما پارسی زبان‌ها، بسیاری از افراد از کشورهای دیگه هم هستن که نمیتونن اینها رو به خوبی تلفظ کنن و این یه چیز طبیعیه. تقریباً هر آموزگاری روی این کار میکنه با شاگرداش. اوکی، پس این رو با هم کار کنیم. اما یه موضوعی هست، وقتی که بحث آموزش این که میرسه، این صدا که میرسه، خیلی از آموزگارا، به ویژه آموزگارای انگلیسی، میان توی آموزش دادنش میگن زبانتون رو درارید، stick your tongue out. نه، نیاز نیست. ما برای تلفظ ث و ز نیاز به درآوردن زبونمون نداریم. درسته ما توی بحث‌های آموزشی، بحث روش‌های تدریس و اینها میگیم exaggeration کمک میکنه. وقتی ما یه چیز رو شورش رو در میاریم، اون وقت دانش آموز بهتر میگیره. مثلا من میخوام دانش آموز این لول رو بزنه، این لول رو نمیزنه، همیشه به خاطر خجالت، به خاطر امبرسمنت، به خاطر هر چیزی یه مقدار پایین‌تر عمل میکنه. خب من بجای اینکه برای اینکه برسونمش اینجا، میگم اینجا رو بزن، اینجا رو میاره و اون حدی که من میخوام این کار رو انجام میده. واسه همین اگزاجریشن به ویژه توی مسائل آموزشی، بسیار آموزش تلفظ خیلی کمک میکنه. حالا یه سری دوستانم ویدیوها رو به جنبه آموزش دارن نگاه میکنن، این یه نکته میتونه باشه برای این دوستان. ما برای اینکه افراد رو به اون حد برسونیم یه مقدار قلوب میکنیم، اوکی؟ ولی این قلوب خوبه، ولی نه توی درآوردن زبون، تو میزان درآوردن زبون باشه. میگه برای مثلا تلفظ صدای سه شما باید زبون رو بیار بیرون اینجوری، خب از زیر هوا رد میشه، یعنی یه همچین حالت چیزی ایجاد میکنه. وقتی زبون رو میاریم بیرون، اصلا یه حالت این شکلی وقتا از زیر میره و اون این شکلی هم میکنه، خیلی ناجوره و اصلا شکل ظاهری قشنگی هم نداره. بعضی آدم ها آره، وقتی تلفظ میکنن زبونشون هم بیرون میاد، وقتی دارن حرف میزنن میبینی زبونشون میاد بیرون میره، ولی خیلی از آدم ها صدای س و ز رو تلفظ میکنن و شما زبونشون رو همونجوری نمیبینید زده باشه بیرون. اوکی، شاید یه نوکش رو، ولی زبون بیرون نمیاد. پس بریم حالا در موردش صحبت کنیم. پس اولین نکته که باید در رابطه باهاش بدونیم چگونگی نگه داشتن این فک و زبانه. اوکی، ببینید، این اگر دندان ما باشه و این نوک، این پیشونی، اون جلوی دندان ما باشه، یعنی این دندانهای پیش ما باشه، ما از پشت که بهش نگاه کنیم، پشت اینجا میشه لثه. زبان ما برای تلفظ ث، مثل توی واژه‌ها مثل thin یا think یا thanks، اوکی، زبان میاد و میاد پشت دندان، پایین دندان، و یه مقدار ازش میاد بیرون، یه همچین حالتی رو میگیره، ولی نباید بچسبه. اوکی؟ نباید فشار بیاریمش، نباید بچسبه، فقط میاد اونجا رو کاور میکنه و یه فاصله ای رو ایجاد میکنه، یه فاصله کمی رو ما باید اینجا بگذاریم و بعد هوا رو باید از دور اطراف زبانمون بیرون بدیم و همین فضایی که داره، مثل این که مثلا یه نمیدونم بادکنک چیزی که داره باد میده، اون صدای مثل یه پیکنیک، باید صدای فس فس ازش در بیاد. اوکی، این رو میتونیم تمرین کنیم، میتونیم خودمون بشینیم توی خلوت خودمون، حالا نه بیرون با مردم، ولی میتونیم خودمون که بشینیم با خودمون کار کنیم، این رو میتونیم با هم دیگه تمرین کنیم. اینا رو میگم، حالا میریم توی تمرین با هم دیگه انجام میدیم. این رو زبان رو میاریم اینجا و اون هوا رو بیرون میدیم و یه نشونه، یه چیزی که باید حواسمون باشه و برای اینکه وقتی تمرین میکنیم بتونیم خودمون چک کنیم ببینیم تمرینمون درست هست یا نه، اینه که همه ماها، اگر هر کدوم از ماها بشینیم این صدا رو به درستی در بیاریم، بعد برامون بذارن، نمیتونیم بگیم این منم، چون صدای توی همه ماها یکسان تلفظ میشه، هیچ ربطی به صدای ما نداره.
اوکی صدای ما بم باشه یا زیر باشه یا چیزی هیچ فرقی نمیکنه، همه ما یه شکل صدا رو در میاریم. پس نباید صدامون داخل شنیده بشه، چون وکال کوردز یا همون تارای صوتی ما درگیر نیست، نمیلرزه. اوکی همه ما مثل پیکنیک صدا میکنیم وقتی که این صدا رو داریم در میاریم. پس هیچ کدوم نباید صدامون از هم دیگه قابل تشخیص باشه. پس اگر نگاه میکنید ببینید که میتونید بفهمید که این منم، پس احتمالاً یه جای کار اشتباه هست. اوکی اما ز فرق داره، چون وکال کورد میلرزه و این به جنس تارای صوتی ما ارتباط داره و اون داستانش جدا هست. اینا رو دارم میگم برای زمانی که ما تمرین میکنیم بتونیم خودمون رو خوب چک کنیم.